بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت همه. خب صدا خوبه شروع کنیم. فقط من یکم بیحالم امروز، نمیدونم تو چند روزی اینطوری آه. خب بریم جواب این سوالا رو بدیم. سوال خاصی نداری؟ اوکی. خب اولی میگه که because bloggers ignore many traditional rules, many people view blogging as a renegade form of journalism. renegade form of journalism میشه کدومش؟ A میگه cheaper than the usual way of doing things. B against the usual way of doing things. چیپره یعنی چی میگن کم ارزش تره از اون usual way، یعنی همون چی میگن راه معمولی که کار رو انجام میدن، یا اینکه برعکس اون حالا عرفی انجام دادن کار است. بیه قبل عید نمیدونم، 2 جلسه نمیدونم، سوالای سخت نپرس. بعد من صداتون نمیتونم بشنوم، ریز هندم نکنید، تایپ کنید. اوکی. آها خب بذارید من یه کاری کنم. یه جا اسم کسایی که جواب میدن رو بنویسم براتون مثبت. اوکی. گفتم امروز کلا صدام در نمیاد. خب کی بود گفتی؟ آیه رمرودی، محمد حسینی هم. اوکی. خب خب با من باشید، فعلا به چیزای دیگه فکر نکنید، حالا بعدا بشه. A blogger who was at the scene of an accident relayed first-hand reports through his blog. Relate کدومش میشه پستان یا میشه collected؟ A, B. بس دیگه. اوکی. آیه رمرودی یه مثبت دیگه. بعد چون مثبت داریم باید منفی هم بدیم دیگه، نه تعادل برقرار شه. و همه اونایی که گفتن بی یه منفی بدن. از آقای نیازی شروع کنیم ها.
اوکی. بچه ها relate first hand reports یعنی پس دان دیگه. اوکی. ریپورت رو ریلیت میکنن، یعنی منتقل میکنن، کالکت نمیکنن. شما ریپورت رو میدید، اوکی، ریپورت رو کالکت نمیکنید. نه منفی نمیدم، نترس. خب کلا ریپورت رو کالکت نمیکنن هیچ جا. خب بریم سوال سه. نترس، منفی نداره. Some blogs aren't about a single clear subject but are a collection of random thoughts. Random blogging to other people lacking a regular objective pattern or purpose. Yes. رندوم میشه بی. البته رندوم رو میدونید دیگه، همتون کامپیوتری. اوکی. خب بس دیگه. این چون خیلی آسون بود، این مثبت نداشت. زرنگ نشید. اوکی. خب فقط اون رنگیدم. رنگید یعنی چی میگن، مرتد یا رد شده، یا یه چیزی که خلاف مثلا عرفه بهش میگن رنگید. ریلی هم که گفتیم میشه، اینجا میشه منتقل کردن. اوکی. چهار. Today a lot of news that people read is conveyed through personal media such as blogs. So conveyed is communicated or sold. Yes, that's correct. A is correct. So بازم زیاد شدید، بازم نمیدونم. خب زیاد نشید دیگه، کم بشید. People with no journalism training can help to disseminate news and information by keeping blogs. Disseminate, make or spread. اوکی. خب سب کنی من چند تا اسم بنویسم. بسته دیگه، زیاد نشید. خب من باید بنویسم، طول میکشه. خب اوکی. از آقای صابری، آقای رمزودی هم که بودن دیگه. آقای رمزودی بس دیگه، چرا از آقای صابری تا آقای نعیم مثبت. خب خوبه نه؟ People write blogs on subjects as diverse as personal finance, microbiology, and their favorite desserts. Diverse as something means very different from each other, very similar to each other.
A or B? Very different, very similar, different. Oh, yes. اوکی دایورس هم یعنی گوناگون و متفاوت، پس میشه چیزایی که با هم فرق دارن. خب همین ترکیب رو برم دیگه، نه کسی اضافه شد؟ آقای مهدی مولایی هم بنویسیم. خب آقای یکی اضافه شد، علیرضا سهیلی دیگه، آقای فروردین. فصل شما سی آقای فروردین. خب آقای قشقایی، خب دیگه آقای مولایی رو نوشتم. بسه همینا. خب بقیه هم یه دونه مثبت بدم. اوکی. Blogs are a new form of journalism that is open to anyone who can establish and maintain a website. So establish is not something that is meant to last a long time, find or improve something. Which one? Yes, establish is A, not B. Establish means to start something that is meant to last a long time. یعنی یه چیزی رو چی میگن درست کردن، تأسیس کردن، از پایه مثلا ایجاد کردن. Bloggers, خب بس اوکی. Bloggers often have more freedom than journalists because they are not confined by journalism's traditions and values. Confined, limited, or satisfied? Confined. Bloggers often have more freedom than journalism because they are not confined. Confined, yes, is limited. Option A. میگه که بلاگرها معمولا آزادی بیشتری دارن نسبت به ژورنالیست‌ها یا همون روزنامه نگار میگن روزنامه‌نگارا because they are not confined by journalism traditions، به خاطر اینکه با اون رسم و رسوم‌ها و ارزش‌هایی که برای حالا روزنامه نگاری مهمه با اونا احاطه نشدن، اگه دست و پاشون اون قوانین روزنامه نگاری اینا نبسته. سخته دیگه روزنامه نگاری کار جالبیه ولی سخت. Some newspapers acknowledge losing sales because of the internet, and as a result they are creating their own websites. So acknowledge means to agree. Yes, very simple. acknowledge هم یعنی قبول دارن دیگه. اوکی یعنی تایید میکنن، قبول دارن. بعد سوال داشتید بپرسید. In addition to the fact, some bloggers give their own analysis or personal commentary. Commentary, observations, or requests for opinions. Is commentary همون observations میشه، مشاهدات خودشون یا نظری که دارن و commentary.
The relevance of a particular blog increases if the blogger's information is current and accurate. Relevance, value, and usefulness or popularity. کدوم میشه؟ نه امتحان خیلی منابع مختلفی داره. یه متنی که تا حالا ندیدید ولی حالا لغتاشو سعی میکنم طوری انتخاب کنم که دیده باشید. اوکی. خب به نظر من بیه، حالا نمیدونم، چون که پاپولاریتی برای یه وبلاگ مهمتر از ولیو و یوزفولنس بودنشه. من خودم تو دیکشنری هم نگاه کردم رلونس رو ندیدم مثلا ارتباطی زیاد داشته باشه به این دوتا تعریف. حالا نمیدونم، من خودم در این مورد مشکوکم، نمیدونم دقیقا، ولی خودم فکر میکنم بیا. خب چون که رلونس کلا معنیش یعنی ارتباط و وابستگی. بعد حالا یا مثلا یه چیزی به یه چیزی مرتبط باشه از ریلیتد میاد، فعلش مثلا میشه ریلیت بودن، ولی این نمیدونم ربطی به ولیو یوزفولنس فکر نمیکنم داشته باشه. شاید هم داشته باشه. خب okay. Ultimately, every blogger's goal is to communicate meaningfully with his or her readers. Ultimately یعنی certainly or in the end. Ultimately هم یعنی همون in the end میشه A. قسمت رو بذارید چیز خاصی نمیگه. So blogs and journalism need each other. Suggest to an old school journalist that weblogs have anything to do with journalism and you'll be met with
house of derision. Amateur bloggers typically have no editorial oversight, no training in the craft, and no respect for the news media's rules and standards. Does the free-for-all renegade publishing form known as blogging really have anything to do with journalism? So, چی میگه؟ میگه اون طبق حالا نظری که یه ژورنالیست خیلی با سابقه یا قدیمی داره، وبلاگز هیچ ربطی، این وبلاگ ها هیچ ارتباطی به روزنامه نگاری ندارن و شما you will meet with house of derision یعنی با فریادهای مثلا تمسخر رو نمیدونم derision کلا میشه ridicule اوکی یعنی مسخره کردن یا کلا منظورش اینه که وقتی از اون دید نگاه میکنن خیلی مثلا چی میگن با صدا حالات خیلی به شدت مسخره میکنن این موضوع رو که مثلا اونایی که وبلاگرن مثلا چه میدونم ارتباطی داشته باشن به روزنامه نگاری. Amateur bloggers typically have no editorial oversight. یه اونایی که مثلا بلاگرن معمولا هیچ دیدی ندارن نسبت به اون کارهای نشریه‌ای و حالا چاپ و اینا. No training in the craft هیچ آموزشی هم ندیدن and no respect for the news media's rules and standards و هیچ اهمیت هم نمیدن به اون قوانینی که برای حالا خبرهای رسانه‌ای و استانداردهایی که وجود داره براش اهمیتی به اینا هم نمیدن کلا کار خودشونو میکنن. Does the free-for-all renegade publishing form known as blogging really have anything to do with journalism? و میگه آیا این فرم حالا خیلی چی میگن مرتد یا فرم رد شده یا خلاف عرف انتشار اخبار که به عنوان بلاگینگ شناخته میشه هیچ ارتباطی به ژورنالیسم یا روزنامه‌نگاری داره یا نداره؟ اوکی؟ خب الان میخواد اینو بحث کنه دیگه. At technology and media conferences such as PopTech, South by Southwest, and Digital Hollywood, bloggers in the audience have reported conference events in real time, posting photographs, speaker transcripts, and summarizes and analyses of key points a full day before readers could see comparable stories in daily newspaper. اینجا به چیز خاصی داریم. این آدینس میشه اونایی که حضور دارن یا حضار مثلا حاضرن تو جلسه. چی رو؟ آدینس رو؟ آدینس میشه
کسایی حضار دیگه، اون کسایی که توی جلسه هستن، آدینس، اینا آدینس هم. اوکی. مخاطبم معنی میشه بعضی جا. خب میگه که تو این کنفرانسی که برای تکنولوژی و رسانه هست، توی سری از این کنفرانس ها، حالا این مقاله فکر کنم یکم قدیمیه، در سال 2003. تو اون کنفرانسی که حالا مثلا مثل پاپ تک یا ساف بای سافت، نمیدونم هنوز هست یا نه، یا دیجیتال هالیوود، این بلاگرها که هستن توی مخاطبین یا کسی که حضارن تو جلسه، اینا ریپورت میکنن اون اتفاقایی که توی کنفرانس میفته رو به صورت ریل تایم، به صورت همون چی میگن، زنده. اوکی. فوتوگراف پست میکنن، نمیدونم اسپیکر ترانسکریپت یا حرفای اسپیکر رو مینویسن، نوت برداری میکنن ازش، سامرایز میکنن یا خلاصه میکنن یا انالایز میکنن، مثلا تحلیل میکنن اون نقاط کلیدی رو، بعد اینا رو خلاصه میان پست میکنن توی وبلاگاشون. اوکی. البته این کار قبل از این انجام میدن که مثلا اون ریدرها یا خواننده ها بتونن داستان مشابه یا قابل مقایسه رو، کامپریبل استوریز و یا چیزایی که در همین ارتباط هست رو بتونن توی روزنامه بخونن. منظورش اینه که این بلاگرها میان به صورت زنده توی این جلسه ها شرکت میکنن، بعد همونجا که مثلا داره این اتفاق میفته میان ریپورت میکنن، بعد همون لحظه تو وبلاگشون مثلا میان مینویسن مثلا چه اتفاقایی افتاده، یا مثلا تحلیل میکنن، عکس میذارن از این کارا. اینجا هم هستن دیگه. اوکی. On July 16, 2003, blogger Andy Boyle reported on the tragedy in which an elderly driver plowed through the Santa Monica farmers market just outside Boyle's office window. میگه که 16 ژولای 2003 یه بلاگری به اسم آقای اندی بایو، حالا نمیدونم اسمش بایو میگن، reported on the tragedy in which an elderly driver plowed through the Santa Monica farmers market. یه بنده خدا، یه درایور سالخورده، پلاو میشه کلا شخ زدن. اوکی. یه زمینه با ماشین کلا انداخت رفت تو این زمینه، حالا یه زمین زراعی بوده مثل اینکه، بعد این واقعه رو اومده، این تراژدی رو اومده ریپورت کرد. had been walking down that street 20 minutes before، که خودش هم 20 دقیقه پیش داشته از اون خیابون رد می شده. Where described the dead and dying lying in the street and relate first-hand reports from office co-workers who were eyewitnesses. بعد اون مرده ها و dead and dying، کسایی که مرده بودن یا اون کسایی که داشتن جون میدادن، اینو ریپورت کرده دیگه. میگه lying in the street، رو تو خیابون افتاده بودن، and relate first hand reports from office co-workers، و از دفترشون که داشتن نگاه میکردن این اتفاقو، اومد خیلی سریع خبرهای دست اول، خبر خیلی چی میگن داغ منتشر کرد. اوکی. اینجا ریلی رو میتونیم مثلا گزارش کردن معنی کنیم، میتونیم منتشر کردن معنی کنیم، میتونیم مثلا منتقل کردن معنی کنیم.
first hand هم که میشه دست اول. چیزای خیلی حالا داغم میشه گفت اینجا. eye witnesses هم میشه کسایی که شاهد بودن دیگه. اوکی، شاهد عینی هم میشه. He also posted a map of the accident scene, laid out a detailed chronology of events, and pointed to media coverage and photographs of the bloody scene. این کارهایی که حالا کرده، اومده یه نقشه هم گذاشته، یه شکلی گذاشته از اون صحنه تصادف accident scene, laid out a detailed chronology of events. و یه کرونولوژی یعنی شرح وقایع. اوکی، شرح یه اتفاقی وقتی میخواید شرح بدید یه چیزی میشه کرونولوژی بهش میگن. دیتیلد کرونولوژی یعنی خیلی مفصل اومد شرح داد این اتفاقو. And pointed to media coverage and photographs of the bloody scene. و حالا اشاره کرده به اون پوشش رسانه‌ای و media coverage میشه پوشش رسانه‌ای و حالا یه سری عکس هم از اون صحنه دلخراش اومده گذاشته. اوکی. On Super Bowl Sunday, when all other news organizations were focused on football in America, a 22-year-old blogger in Los Angeles named Jessica braved the freezing cold to attend a television outdoor concert by the British group Coldplay. میگه که توی سوپر بال ساندی، حالا یه ایونتی چیزی بوده، مسابقه به نظر میاد. And all other news organizations were focused on football in America. مسابقه بوده. که حالا این ارگانیزیشن ها، میگه همه اون ارگانیزیشن خبری، سازمان خبری تمرکز کرده بودن روی مسابقه فوتبال. یه بنده خدای 22 ساله توی لس آنجلس brave the freezing cold اومد این چی میگن دلش رو زد به دریا یا همچین حالتی to attend a television outdoor concert که شرکت کنه توی کنسرت همین فضای باز که توسط یک گروه بریتانیایی یا انگلیسی به اسم کولدپلی این کنسرت بوده. بعد کولدپلی هم میشناسید دیگه. She came home and blogged it, giving her take on the concert and reporting the band's playlist. حالا رفته، میگه رفت اون کنسرته، بعد اومده بعد خلاصه گزارش داده در موردش. Like hundreds of others who watched the show and wanted to learn the names of the songs played, I turned to the internet. I came up empty when I visited abc.com and coldplay.com, but hundreds of us found them through Google on Jessica's blog. کجا؟ و میگه مثل خیلی دیگه که این برنامه رو دیدن، این کنسرت که از تلویزیون هم پخش داشته میشد رو دیدن، بعد میخواستن یاد بگیرن اسم اون آهنگا و اینا رو، رفته تو اینترنت سرچ کرده، بعد ABC رو هم دیده، هیچی دستگیرش نشده، هیچی پیدا نکرده. سایت کولدپلی هم دیده، باز اونجا چیزی نگفتن، ولی مثل خیلی های دیگه توی مثلا وبلاگ این جسیکا پیدا کرده مثلا اون چیزی که دنبالش بودن، اسم آهنگایی که پلی شده مثلا. اوکی. So Jessica probably didn't know it,
but she was committing a random act of journalism. And that's the real revolution here. It is a world of micro content delivered to niche audiences. More and more of small tidbits of news that we encounter each day are being conveyed through personal media, chiefly weblogs. So میگه جسیکا بدون اینکه بدونه این قضیه رو ولی داشته کامیت میکرده یا انجام میداده رندوم اکت آف ژورنالیزم به صورت تصادفی داشته اون کار روزنامه نگاری رو انجام میداده اگه خودش هم نمیدونسته که داره این کار میکنه و این that's the real revolution here و این تحول واقعی میگه همینه. It is a world of micro content delivered to niche audiences. میگه که این یه دنیاییه که محتوای خیلی خاص یعنی همون این میگه رولوشنی که وجود داره یعنی یه جهانیه که تو اون جهانه یه سری محتوای خاص و خیلی ریز میرسه به دست مخاطبایی که نیش آدینسز یعنی مخاطبای خاص خودش. Okay? More and more of the small tidbits of news that we encounter each day are being conveyed through personal media, chiefly weblogs. و میگه هر روز بیشتر و بیشتر از این چیزهای small tidbits یعنی چیزهای خیلی چیزهای مهمه ولی کوچیک. اوکی مثلا چیزایی که مهمن ولی مثلا اسکیلشون گلوبالی نیست، لوکالیه یا مثلا توی جای خاصی اتفاق میفتن، برای مثلا گروه خاصی مهمن، برای همه مهم نیستن. Small tidbits of news معنیش این میشه that we encounter each day که هر روز با اونا داریم encounter میشیم، مواجه میشیم، بهشون میخوریم are being conveyed through personal media, chiefly weblogs. از طریق رسانه های شخصی که عمدتاً وبلاگ ها هستن دارن منتقل میشن یا به چی میگن منتشر میشن دیگه. کانوی کلا یعنی منتقل کردن، کامیونیکیت، ولی از یه جایی به یه جای دیگه رفتن هم معنی میده کانوی. اوکی. Any questions? خوبه. Okay, call it participatory journalism or journalism from the edges. Simply put it refers to individuals playing an active role in the process of collecting, reporting, sorting, analyzing, and disseminating news and information. حالا اگر بخوایم اون رو روزنامه نگاری پارتیسیپیتوری یا مثلا چی میگن اشتراکی یا میشه گفت پاره وقت هم میشه گفت یا journalism from the edges یا مثلا روزنامه نگاری از حاشیه ها simply put it refers to individuals playing an active role
میگه خیلی حالا به طور ساده میشه گفت این اشاره میکنه به اشخاص ایندیویژوالز، میشه اشخاص یا آدمایی که یه نقش فعالی دارن در فرایند کاوکتینگ که میشه گردآوری، ریپورتینگ میشه گزارش دادن، سورتینگ دسته‌بندی کردن، آنالایز کردن، تحلیل کردن و disseminating news یا پخش کردن اخبار یا مثلا یا منتشر کردن اخبار. disseminate لغت خیلی خوبیه، یعنی انتشار دادن، پخش کردن. and information. This is a task once reserved almost exclusively to the news media. و میگه این یه کاری بود که یه زمانی منحصرا در اختیار رسانه های خبری بود. اوکی؟ ریزرو کرده بودن اینو واسه خودشون، رزرو کرده بودن، ریزرو هم میشه همون رزرو دیگه، و منحصرا میگه almost تقریبا منحصرا در اختیار نیوز میدیا، یعنی فقط اونا از این کارا میکردن، کسی دیگه نمیکرد. یه 10 دقیقه بریک داشته باشیم، یکم نفس بگیرم. ممنون. طولانیه. خب weblogs are the most popular expression of this media form. Blogs have exploded in popularity, fueled by greater access to bandwidth and low cost, often free software. So, let's get back to business. کی معنی اینو میگه که مثبت بگیره؟ یکم شما کار کنید. اوکی، کسی نبود؟ آهان دارید تایپ میکنید؟ اوکی، تایپ کنید. من صداتون رو نمیشنم. کلا صدا خاموشه چون
روشن کنم اکو میشه همه چی. با صدا گفتی؟ الان بگی. خب اوکی. بله، وبلاگ ها معروف ترین یا محبوب ترین هم میشه گفت، محبوب تر بهتره. most popular میشه محبوب ترین شکل بیان یا شکل ارائه این نوع یا طرز خبررسانی جدید هست. اوکی؟ یا این همین، آره دیگه. پس محبوب ترین نوع بیان یا محبوب ترین نوع ارائه این حالا شکل خبررسانی جدید هست. Blogs have exploded in popularity. یعنی اصلا محبوبیتشون خیلی میگه افزایش پیدا کرده، منفجر شده اصلا محبوبیتشون دیگه، خیلی محبوب شدن. Fueled by greater access to bandwidth and low cost, often free software. و میگه به خاطر یعنی به خاطر اینکه fueled by greater access to bandwidth and low cost، یعنی مجهزن به دسترسی بیشتر به پهنای باند و دسترسی دیگه greater access to bandwidth، پهنای باند and low cost و هزینه کم، معمولا خیلی به عنوان نرم افزارهای رایگان براشون در نظر گرفته میشن یا به نوعی نرم افزار رایگان حساب میشن. نه دیگه، اون پاراگراف رو میخواستم معنی کنید، یه خطش رو معنی کردید. اوکی. خب more than 500,000 people have taken up the tools to self-publishing taken up the tools of self-publishing to create personal journals on subjects as diverse as politics, microbiology and tropical fish. و میگه بیشتر از 500,000 آدم اومدن این برنامه هایی که برای چی میگن سلف پابلیشینگ یا انتشار شخصی هست رو اومدن این برنامه ها رو گرفتن و به کار گرفتن، به کار بستن که بتونن روزنامه های خودشون رو درست کنن، پرسونال ژورنال ها، یعنی روزنامه های شخصی خودشون رو درست کنن در مورد موضوعهای بسیار متنوعی، مثل حالا از مثلا سیاست
بگیر تا میکروبیولوژی تا مثلا ماهی استوایی. اوکی. اوه، رکورد قطع شد. ممنون که گفتید. خب این مثبت داشته. کسی که حواسش جمعه. Okay. Blogs are in some ways a new form of journalism, open to anyone who can establish and maintain a website. میگه به این بلاگ ها حالا به طریقی یا به نوعی یک نوع جدیدی از روزنامه نگاری هن و بازن، یعنی قابل دسترس هستن برای هر کسی که بتونه یه وبسایت رو بسازه و حالا از اون نگهداری کنه، آپدیتش کنه. And they have exploded in the past year و خیلی افزایش داشتن، خیلی چی میگن رشد فزاینده‌ای داشتن در سال گذشته. Walter Mossberg wrote this in his Wall Street Journal Technology column last March. میگه مارچ گذشته یا مارس گذشته اومد این رو توی ستون خودش نوشت، توی کدوم، توی وال استریت جورنال، توی ستونی که مربوط به تکنولوژی بود برای خودش بود. این جمله رو نوشته که the good thing about them is that they introduce fresh voices into the national discourse on various topics and help build communities of interest through their collections of links. میگه اینا خیلی نکته خوبی که راجبشون وجود داره، چیز خوبی که در موردشون هست اینه که اینا میان صداهای جدید رو معرفی میکنن در حالا اون گفتمان ملی که وجود داره، national discourse مثلا میشه گفتمان ملی میشه گفت. و کجا بودم؟ و national discourse on various topics، در مورد حالا موضوعات مختلف صحبت میکنن and help build communities of interest و کمک میکنن به ساخت درست کردن حالا اون چی میگن انجمن هایی که علاقه های مشترک دارن، communities of interest، انجمن هایی که حالا چی میگن همین معنیش بهتره همین باشه، جامعه ها یا گروه هایی که علاقه های مشترکی دارن through the collections of links، از طریق جمع کردن این ارتباطاتشون. Mossberg's descriptions of the blogs as a new kind of journalism might trouble old-fashioned journalists, but it is a journalism of a different sort, one not tightly confined by the profession's traditions and values. میگه این حالا تعریفی که داشت ماسبرگ از وبلاگ ها به عنوان یک نوع جدید از روزنامه نگاری ممکنه برای بعضی خیلی خوشایند نباشه، اولد فشن ژورنالیست ها، مثل اون حالا ژورنالیست خیلی با سابقه ممکنه اونا خوششون نیاد از این تعریف. ولی میگه هر جور نگاه کنیم در کل it is a journalism of a different sort، این یه شکل دیگه از روزنامه نگاریه، one not tightly confined by the professions, traditions and values، که تو اون شخص خیلی محدود نشده، خیلی دست و پاش بسته نشده توسط اون
حالا مهارت‌ها و سنت‌ها و ارزش‌هایی که وجود داره در روزنامه‌نگاری. نمیدونم چرا جدیدن هی انرژیم دراپ میشه. نمیدونم. آره دیگه. اصلا عجیب شدم، نمیدونم. خوبم یهو مثلا یهو خالی میشه. Citizens are discovering how easy it can be to play reporter and publisher. To practice random acts of journalism, you don't need a big league publication with a slick website behind you. All you need is a computer, an internet connection, and an ability to perform some of the tricks of the trade. میگه که این شهروندا مردم دارن دیسکاور میکنن یا دارن کم کم میفهمن که چقدر راحته که تو پلی که بتونی هم نقش گزارشگر داشته باشی، هم پابلیشر و ناشر رو، که بتونی کار مثلا ژورنالیسم تصادفی رو انجام بدی، روزنامه نگاری تصادفی رو انجام بدی. و میگه که you don't need a big league publication. میگه حالا به یه پابلیکیشن خیلی قوی و یه وبسایت خیلی مثلا چه میگن، خیلی وبسایت اسلیک وبسایت مثلا میشه، یه وبسایت خیلی یه دست و خیلی خوب نیاز نداری که جفتشو داشته باشی. تنها چیزی که all you need is a computer. تنها چیزی که میخواد که کامپیوتر، یه کانکشن به اینترنت، یه اتصال به اینترنت and ability to perform some of the tricks of the trade. و یکم هم باید مثلا بتونید چی میگن، از این یکم مهارت‌های ریز هم باید داشته باشید که بتونید این کار رو انجام بدید. نه دیگه، بریم حالا تا آخر این مقاله بریم. report. خسته شدید؟ خوبه دیگه، شما کلاس دارید، حالا کلاس چیزی نیست که گوش میدید دیگه. دیگه نمیدونم، الان تنها راهکاری که به ذهنم میرسه اینه که اگر خسته میشید برید صورتتون رو بشورید، یکم تازه بشید، فرش بشید. بله. خب من دارم حرف میزنم، شما چه حالا بذارید بخونم یه تیک، این الان تموم میشه. سریع report what you observe, analyze events in a meaningful way, but most of all just be fair and tell the truth as you and your sources see it. میگه چیزی که میبینید رو ریپورت کنید و به یه طریق قابل فهمی یا چی میگن معناداری بیاید این ایونت ها رو آنالایز کنید، ولی مهمتر از همه اینه که انصاف داشته باشید و چی میگن عادلانه رفتار کنید یا منصف باشید
و حقیقت رو بگید، به همون شکلی که خودتون یا اون سورسایی که ازشون حالا یه چیزی رو میشنوید اونو دیدن، همون شکلی که میگه دیدید یا همون شکلی که ایونتی اتفاق افتاده همونطوری گزارشش بدید. بله. Bloggers can do that. Few bloggers fancy themselves journalists, but many acknowledge that their blogs take on some of the qualities of journalism. They take part in the editorial function of selecting newsworthy and interesting topics. They add analysis, insight, and commentary. Occasionally, they provide a first-person report about an event. میگه بلاگرها میتونن این کار انجام بدن و میگه از طرفی هم بلاگرهای خیلی کمی هستن که چی میگن، انا بخوام به فارسی بگم مثلا میشه توهم اینو دارن که ژورنالیستن. اوکی، fancy themselves journalists یعنی خودشونو تو رویاهاشون ژورنالیست میبینن، یا مثلا به زبان عامیانه میشه توهم میزنن که ژورنالیستن. But many acknowledge that the blogs take on some of the qualities of journalism. ولی خیلی از اینها، از این بلاگرها قبول دارن که یه سری از این چی میگن پارامترهای ژورنالیسم یا معیارهای کیفی که برای ژورنالیسم وجود داره رو تو وبسایتشون دارن و رعایت میکنن. مثلا میان توی کار ادیت کردن، ادیتوریال فانکشن میان پارتیسیپیت میکنن، نقش دارن و اخبار نیوزورثی یا اخباری که ارزشمند هست و ارزش داره رو میان سلکت میکنن، موضوعات جالب رو انتخاب میکنن، تحلیل میکنن، نظرشون رو درباره اون میدن، ایده هاشون رو می نویسن و گهگاه occasionally بعضی وقتا یا گهگاه میان یه first person report رو یا یعنی یک گزارش که اول شخص هست یا گزارشی که چی میگن همه گزارش اول شخص دیگه درباره یه ایونتی رو میان پروواید میکنن یا این گزارش رو تهیه میکنن. خب این میشد about an event, a trend or a subject. درباره یه ایونتی یا یه روندی یا یه موضوعی. اوکی. Over time, bloggers build up a publishing track record, much as any news publication does when it starts up. و میگه بعد از زمانی که میگذره میان یه رکورد یا یه رزومه چی میگن یه رزومه چی میگن انتشاری رو یا ببخشید یه رزومه‌ای که مربوط به همه انتشار اخبار هست و یا اخبارگویی رو برای خودشون درست میکنن و much as any news publication does when it starts. و این کار رو میگه اون رزومهشون میتونه به همون اندازه قوی بشه که به همون اندازه میتونه رشد کنه که هر حالا مثلا رسانه خبری این کار رو انجام داده از زمانی که کارش رو شروع کرده. Reputation filters where bloggers gain the respect and confidence of readers based on their reputation for accuracy and relevance.
and circles of trust in the block sphere help weed out the unreliable blocks. میگه این فیلترهایی که برای رپیوتیشن یا شهرت یا اعتبار هست، اینا این فیلترها چیزایی هستن که یعنی به این معنیه که اون بلاگرها گین ریسپکت میکنن یا احترام کسب میکنن یا اعتبار کسب میکنن و حالا یکم مثلا چی میگن اعتبار بهشون داده میشه توسط خواننده هاشون بر اساس حالا اعتباری که دارن برای اکورسی یا دقتی که دارن و اون رلوونسی که هست یا مثلا اون میزان چی میگن ارتباطی که وجود داره بین اون مثلا چی میگن رلوونس مثلا میشه چقدر مثلا اون خبرهایی که میدن مرتبط هستش به موضوع. اوکی، منظورش اینه. and circles of trust و حلقه های اعتماد in the block sphere help without the unreliable blocks و اون حلقه های اعتماد در فضای یک وبسایت چی میگن باعث میشه که اون unreliable بلاک ها ویرات بشن. اون چی میگن بلاک هایی که خیلی مطمئن نیستن مثل چی میگن جدا بشن. اوکی، شناخته بشن. If the blocks are trustworthy and have something valuable to contribute, people will return. و اگر اون بلاک ها قابل اعتماد باشن و یه چیز حالا ارزشمندی داشته باشن که بخوان ارائه بدن، مردم حتما با اونا برمیگردن و بازم اون بلاک ها رو میخونن. اوکی، خسته شدید. اوکی، بس.